آرزوی خام من رفتی کجا؟ آن دوره آشفتگی های تو کو؟ خب رسیدیم سالن اصلی. اینجا جلیقه میپوشید و بعد وارد میشید. اینجا به یه قسمتی از غار رسیدیم که باید پیاده می شدیم. فکر می کنم باریک‌تره و امکان عبور قایق نبود. باید پیاده شیم روی سکوهایی که این شکلی درست کردن، این مسیر رو طی کنیم و دوباره سوار شیم. اینجا زیاد پله داره، حدود 260 تا. و اگر فرد مسنی همراهتونه بدونید که این قسمت هم مسیر دیگه ای باید بره.
اگر تا اینجای ویدیو لذت بردید و میخواید ویدیوهای بیشتری با این موضوع ببینید لطفاً سابسکرایب کنید. شکاف یا فرو رفتگی بالای سرتون قایق بارونه یا قایق برعکس. برعکس همه قایق‌ها بدون صندلی و سرگیره.
بعد از یک دور توی غار اینجا هم دوره برگشتیم به نقطه شروع و رسیدیم. اگر از این ویدیو لذت بردید لطفاً لایک کنید و برای هرچه بهتر شدن ویدیوهای بعدی لطفاً نظرتون رو کامنت کنید.